سلام، خیلی خوش اومدیم به جلسه چهارم از کورس گرامر فور آیلتس. توی این جلسه با هم دیگه ماضی بعید یا پست پرفکت رو میخونیم که بر اساس یونیت 4 از کتاب گرامر فور آیلتس میشه. اوکی، let's go. خب گرامر پست پرفکت سیمپل دونو داره. یه دونه پست پرفکت سیمپله، یه دونه پست پرفکت کانتینیوس که یه جورایی شبیه پرزنت پرفکت یا ماضی نقلیه. پست پرفکت توی فارسی هم ما داریم. زمانی که میگیم رفته بودم، رفته بودی، رفته بود، رفته بودیم، رفته بودید، رفته بودند، اون بوده که اضافه میکنیم میشه پست پرفکت یا ماضی بعید. خب حالا این ماضی بعید کجا استفاده میکنیم؟ جاهای متفاوتی داره و مثلا زمانی که میخوایم بگیم که من مدرکمو سال 2002 گرفته بودم، این یه مورد استفادهشه. یعنی یه تایمی در گذشته میاریم بعد میگیم کارو کرده بودم. بعد یا زمانی که دو تا اکشن پشت سر هم دیگه میاد، مثلا در گذشته من اول فوق لیسانس گرفته بودم بعد ازدواج کردم. فوق لیسانس گرفته بودم قبل از اینکه ازدواج کنم. خب اون بودمه قبل از یه اکشن دیگه تو گذشته که حالا همه اینا رو بهتون درس میدم. خب اول بریم سراغ فرمولش چیه؟ وقتی من میخوام ماضی بعید استفاده کنم چجوری باید استفاده کنم؟ حالت مثبتش اینجوریه که had بله به پس پارتیسیپل میاد. اول فاعل رو میاریم، means I, you, she, he, it, we, you, they میاریم. بعد had، بعد پس پارتیسیپل فعل. پس پارتیسیپل فعل یعنی چی؟ یعنی go, went, gone. listened اولی که گفتم یعنی پستشه، پس پارتیسیپل listened. و سیمپلش چجوری میشه listened. پس اونایی که ایدی میگیرن اونا سومشون هم ایدی میگیره. یا washed. پس زمانی که بخوایم حالت مثبتش رو استفاده کنیم had رو میاریم بله به پس پارتیسیپل، قبلش هم یه سابجکت داریم دیگه، این فاعل هم داریم، مثل they had listened to his music. بعدی وقتی میخوایم منفیش کنیم had رو منفی میکنیم، مثل they hadn't listened to his music. had رو بهش یه not اضافه میکنیم و منفی میشه، مثل I hadn't received my certificate. وقتی میخوایم سوالی کنیم دوباره had رو میاریم اول. had they listened to his music? had they listened to his music? had they washed the dishes? had they received their certificate? or had she listened to her music? Or had he studied Spanish? پس فرق نداره که چه فاعلی میاریم. واسه she, he, it, we, you, they همه had بله به پس پارتیسیپل مثبتشه. فاعلا بله به had، بله به not، بله به پس پارتیسیپل منفیشه. سوالی هم میخوای بکنی had رو بیار اول، فعلمون هم همونجوری پس پارتیسیپل میمونه. این میشه فرمولش. حالا چند تا مثال میزنم شما میتونید با من تکرار کنیم. حالت مثبت I had washed the dishes. I had washed the dishes. You had listened to his music. You had listened to his music. She had listened to his music. He had listened to his music. It had listened to his music. We had listened to his music. حالا میخوایم منفی کنیم، چند جمله منفی. She hadn't listened to his music. She hadn't listened to his music. He hadn't washed the dishes. He hadn't washed the dishes. Had she washed the dishes? Had she washed the dishes? Had he driven a car? Had he driven a car? Drive, drove, driven. سومش رو driven. خب این میشه حالت مثبت، منفیش و سوالی. حالا
میریم سراغ کاربردش. حالا که ما بلدیم چجوری بسازیمش، حالا بیاریم بالا پس پارتیسیپل، حالا چجوری اینو استفاده کنیم، چیکار کنیم که جای درست بتونیم استفاده کنیم. چون بچه‌ها مثلا بگیم ماضی بعید میگن آره ما فرمولشو بلدیم، حد بالا پس پارتیسیپل، یا مثلا توی پادکست یا استاد سر کلاس میگه اونا متوجه میشن، ولی اینا نمیتونن استفادهش کنن. استفاده کردنش سخته، ولی اگر بتونید استفاده کنید، یعنی بچه‌ها سطح گرامرتون رو کامل، مثلا اگه بقیه گرامراتون خوب باشه به اینترمدیت میرسونید حداقل. So we use the past perfect simple when we are talking about the past and want to mention something that happened earlier. این یعنی چی؟ نگاه کنید بچه، ما داریم از قم میایم تهران. این مثالی که همیشه واسه بچه‌ها سر کلاس می‌زنم. ما داریم از قم میایم تهران، داریم رانندگی میکنیم. قم گذشته است، پست تهران پرزنته. خب پس ما توی راه گذشته ایم. از گذشته داریم میایم به سمت تهران که میشه پرزنت. اولین جایی که ساب میکنیم یعنی استاپ میکنیم مهر و ماه. میزنیم بغل مهر و ماه، یه قهوه میخوریم. بعد دوباره رانندگی میکنیم نزدیکای تهران، دوباره میزنیم بغل و یه دونه هندونه میزنیم میخوریم و بعدش هم دیگه میرسیم تهران. اینا واسه کی بود؟ واسه دیروز بود، چون همش مال گذشته است. یعنی اول از گذشته که پسته، از قم میای به سمت تهران، پس اینا همه مال گذشته بود. بعد حالا میخوام اینو به شما بگم. میگم آره دیروز که ما داشتیم از قم میومدیم تهران، اولین کاری که کردیم میشه اکشن اول که از پست میایم به سمت پرزنت. اکشن اول بغل مهر و ماه زدیم بغل، یه دونه قهوه خوردیم، یه ذره دیگه رانندگی کردیم. اکشن دوم، استاپ دوم اونجایی بود که من هندونه خوردم. خب وقتی از پست میایم به سمت پرزنت، اولین اکشن که قدیمی تره رو با حد میگیم، جدید تره رو با سیمپل پست میگیم. که اگر جلسه سیمپل پست رو ندیدین، یعنی یونیت 2 رو اینجا براتون میذارم که بریم ببین. خب حالا من جمله اولم اینه که من یه کافی خوردم. have a cup of coffee. حالا میخوام اینو بذارم تو فرم پست پرفکت، بگم I had. خب فعلم اینه have a cup of coffee. I که فاعله، had که جزء فرموله. have cup of coffee فعلمه. میخوام have رو ببرم پس پارتیسیپلش کنم، میگم I had a cup of coffee. حالا قبل از این که before یه هندونه بخورم، I ate a watermelon. I had a cup of coffee before I ate a watermelon. به همین راحتی. اون گذشته ها رو، یعنی اکشن اولی از پست که میایم به سمت پرزنت و پست پرفکت میگیم، دومی رو سیمپل پرزنت میگیم. مثلا his father was a composer and his grandfather had also been a musician. خب یعنی اول grandfather موزیسین بوده، بعدش father was a composer. کسی که آهنگ می نویسه. So Mozart's grandfather was a musician and then later his father became a composer. درست شد؟ پس زمانی که دو تا اکشن در گذشته داریم، یک اکشن قبل یا بعد دومی اتفاق میفته. اکشن اول با past perfect میگیم، اکشن دوم با simple past. درست شد؟ حالا sometimes we use words like just or already. Notice these adverbs go between the auxiliary and the main verbs. خب حالا یکی ما just already هم به هم دیگه میتونیم در این past perfect میتونیم استفاده کنیم ازش، مثل present perfect که ازش استفاده میکردیم اینجا هم میتونیم. حالا کجا استفاده میکنیم؟ مثال بعدی رو ببینیم. By the time he was 17, تا موقعی که داشت 17 سالش میشد، Mozart's reputation had already begun to spread through Europe. Had already begun یعنی دیگه شروع شده بود.
زمانی که 17 سالش بود، یعنی وقتی 17 سالگی رسید یعنی این آدم مشهور بود. already و just فرقشون اینه که وقتی که ما already رو استفاده میکنیم یعنی یه کاری از این تایمی که ما هستیم خیلی دورتر در گذشته انجام شده، تمام شده، رفته. already. just یعنی چی؟ just یعنی همین حدودا، همین الانا اتفاق افتاده که توی پرزنت پرفکت یادتون باشه من میگفتم که بچه‌ها مثلا من اگر که یه مهمونی میخوام برم زنگ میزنم میگم که فلانی کیا رسیدن توی مهمونی، میگه که مثلا علی که از صبح اینجاست، میگه he has already arrived. مثلا مریم هم تو درگاه داره میاد تو، she has just arrived. این فرق already و just. حالا همین رو بیارم تو past perfect توی ماضی بعید. زمانی که ما میگیم که by the time he was 17، این موقع که 17 سالش بود، reputation اعتبارش had already begun. حالا توی past perfect زمانی که ما اکشن اولمون یعنی 17 سالگی، اکشن دوممون یعنی reputation اعتبارش که گسترده شده از هم دور میشه، میتونیم already رو استفاده کنیم. یعنی چی؟ یعنی این خیلی دورتر اتفاق افتاده بود که بعد این اتفاق افتاد. ولی اگر این دوتا به هم نزدیک میشه میتونیم just رو استفاده کنیم. حالا مثالی که من میتونم بزنم اینجا اینه که مثلا خواهر من یکم قبلتر من رسیده بود، قبل از اینکه من مثلا برسم خونه. میگم my sister had just arrived home before I arrived. با هم دیگه نرسیدیم. اون یکم دیرتر من ولی حدودای من رسیده بود. ولی اگر خواهر ما خیلی مثلا نیم ساعت حداقل دیرتر من رسیده بود، من already رو استفاده میکنم. ببین اکشن اول رسیدن خواهرمه، اکشن دوم رسیدن منه، جفتمون فعلمون arrive. برای من arrived استفاده میشه یعنی simple past، برای اون past perfect. مثلا my sister had already arrived before I arrived. وقتی رسیدم خواهرم رسیده بود خونه و لباسش هم در آورده و یه غذایی هم درست کرده و نشستیم خوردیم دیگه. درسته؟ حالا مثال دیگه هست فرق had already رو اونجا باز بهتر متوجه میشه. پس از کاربردای پس پرفکت که داشتیم میگفتیم زمانی که دو تا اکشن پشت سر هم اتفاق میفته، اکشن اول و اکشن دوم، اکشن اول رو که به پست نزدیک تره با had بله به پست پارتیسیپل میگیم و اکشن دوم رو سیمپل پست. بعد میریم سراغ یه علامت خطر براتون گذاشته نوشته we use past simple tense if the events are mentioned in chronological order. chronological order یعنی چی؟ یعنی اینکه اگر که ما نمیخوایم بگیم چی قبل اون یکی اتفاق افتاده و زمان دقیق رو میخوایم بگیم، از past simple استفاده میکنیم. میگه مثلا باباش میوزیشن بود، اون یکی هم اینجوری بود و تموم شده رفت. خب حالا میریم سراغ with words like when, as soon as, by the time, after to show the order of events. حالا ما چون گفتیم که دو تا اکشن پشت سر هم باشه، در نتیجه نیاز داریم به چی؟ نیاز داریم به یه کلمه مثل after و before و as soon as و اینا که بگیم اول اکشن اوله بعدی اکشن دومه. مثالش نگاه کنیم. When Mozart was born, 5 of his siblings had already died. یعنی زمانی که موزارت به دنیا آمد 5 تا از خواهر برادرش مرده بودند. had already died. نه اینکه تا به دنیا آمد مردن، just استفاده کنه. already died. So Mozart's siblings died first. Then Mozart was born. Notice the difference in meaning between these two sentences. خب حالا اگر میخوایم بدونین که کجاها باید past perfect استفاده کنید، کجاها باید past استفاده کنید رو میتونید از این نگاه کنید. نوشته when I got home my husband cooked dinner. دومی نوشته when I got home my husband had cooked dinner. خب حالا شما به من بگین که توی کدومی که از این جمله ها غذا حاضره. یعنی تو اومدی خونه گفتی آخیش غذا داریم
بعد دیگه شوهرت هم درست کرده دیگه. My husband cooked dinner یا my husband had cooked dinner. کدومش؟ هرچند فکر کنید. اوکی، حالا میتونید پاس کنید اگر نیاز به تایم بیشتری دارید. وقتی میگه when I got home my husband cooked dinner یعنی I got home and then my husband cooked dinner. من اول اومدم خونه بعد my husband cooked dinner شروع کرد تازه پیاز خورد کردن که غذا درست کنه. دومی میگه when I got home my husband had cooked dinner یعنی my husband cooked dinner before I got home. یعنی کار ماضی بعید اینه که بگی یه غذای آماده بود وقتی من رسیدم خونه، ولی اونجا میگه که من رسیدم خونه اونم شروع کرد غذا پختن. جفتش هم گذشته است. My husband had cooked dinner I got home before I got home یا when I got home. هر کدوم از اون رو میتونید برش بزنید before after. دیگه after خواستیم بزنیم بعد جای جمله رو عوض کنیم میشه I got home after my husband had cooked dinner. خب حالا by the time چجوره؟ شما میتونید by the time رو بیاریم. مثلا تا موقعی که 17 سالم میشد by the time یا مثلا بگم 20 سالم by the time I was 18 I had been married. ازدواج کرده بودم یا I had married. By the time I was 20 I had a driving license. By the time I got or I was 20 I had started teaching English. حالا شما بگین by the time I was 20 شما چیکار کردید؟ I had بقیهش جمله بسازید. این واسه یه زمانی که میخوایم by the time رو بیاریم بعد خودمون رو بگیم I was 20 I was 30 چون این ورسیم به پس میاد اون ورش پس پرفکت. اگر میخوایم fixed time بیاریم این نقطه میشه نکتهش. To talk about an indefinite time before a particular point in the past often with words like always, sometimes, never, before, by plus fixed time. By plus fixed time یعنی چی؟ ببین by plus fixed time یعنی مثلا by 2002 I had started teaching English. By the time I got to university میشه جملهش. ولی میخوام fixed time بگم. By the time یا by 2023 I had received my driving license. یا before 2023 I had received my driving license. یا I had never received my driving license. میتونید never, sometimes و always هم اینجا بیارید. پس always فقط واسه simple present نیست. His family were richer than they had ever been before. By the time he was 6, the little boy had written a composition of his own. To report past events using reporting verbs, the man told me he had met my father a long time before. به من گفت که این میشه درس 15 که اونجا توضیح میدیم. So پس تا اینجا اگه بخوایم جمع بندی کنیم میگیم ماضی بعید بشه درد میخوره. یک ما زمان دقیق تو پرفکت ها نمیگیم، نه تو پست پرفکت نه تو پرزنت پرفکت. تو پست پرفکت had و بعد پست پارتیسیپل میکنیم، منفی میخوایم بکنیم hadn't تو بعد پست پارتیسیپل میکنیم. میخوایم سوالی کنیم had رو میاریم اول سوالیش میکنیم، میخوایم جواب بدیم با had yes I had no I had. مثلا برای کاربردش زمانی که دو تا اکشن در گذشته پشت سر هم اتفاق افتاده، یه اکشن زودتر از اکشن دوم، همونجور که از قم میایم تهران اول استاپ اول استاپ دوم، این که گذشته است و اول اتفاق میفته رو با had میگیم، دوم رو با سیمپل پس میگیم. دوم حالت استفاده already و just رو یاد گرفتیم زمانی که این دو تا اکشن از هم دور باشه، خیلی تایم گذشته باشه تا این اولی اتفاق افتاده باشه بعد دومی اتفاق بیفته، از already استفاده میکنیم. زمانی که این دو تا اکشن به هم نزدیک باشه بگه این اتفاق افتاد پشت بندش یکی اتفاق افتاد just رو استفاده میکنیم. already و just رو بین had و past participle استفاده میکنیم، مثل reputation had already begun, had just died، مثلا he had just died.
و گفتیم به جای before و after از کلمه‌ای مثل by the time، by fixed time، این فرق داره با قبلی ها. by the time I was 17 با by 2020. after، before، when، as soon as، هر کدوم از اینا رو که دلتون میخواد میتونید بیارید. این از این. به این میگم past perfect simple. حالا شما کاری که باید بکنید اینه که با هر کدوم از اینا که میگم یه جمله بسازین و کامنت کنید. by the time I got to university، بقیه‌شو بنویسید. by the time I was 17 by 2023 when I was born when my sister was born. شما چه کارایی کرده بودید؟ میتونید جمله بعدی رو با had بیارید. و یا اگر جمله‌ای که میتونید با by the time، after، before، as soon as و when بسازید کامنت کنید واسم که من چک کنم براتون. خب میریم سراغ past perfect continuous یا ماضی بعید استمراری. ماضی بعید استمراری خیلی شبیه past perfect simple ولی یه تفاوتایی که ریزی داره که اگر بتونید اینو خوب استفاده کنید بچه‌ها، اگر تو اسپیکینگ آیلتس استفاده کنید قشنگ و جای درست و اینا، نه حفظی برید یه چیز بگین بیاین، واقعا میتونید نمرتون رو خوب بگیرید، نمره خوب بگیرید یا نمرتون رو افزایش بدین، ارتقا بدین، هم تو اسپیکینگ هم تو رایتینگ. خب بریم. اول فرمولش چه؟ ما اینو فکر نمی‌کنم تو فارسی داشته باشیم. اگه کسی میدونه مادرش با تو فارسی چجوری میشه به من بگه، چون من خیلی نه فارسیم خوبه نه اینکه فکر میکنم بدونم یعنی فکر میکنم نداریم. بهش میگم ماضی بعید استمراری. ماضی بعید استمراری حالت مثبت داره، منفی داره و question. فرمولش چیه؟ فرمولش اینه که had رو میاری اول فاعل، I, you, she, he, it, we, you, they رو میاری، بعد had به علاوه been به علاوه verb به علاوه ing. I had been studying for ages. She had been studying for ages. You had been studying for ages. He had been studying for ages. We, you, they had been studying for ages. میشه مثبتش. حالا منفی. I hadn't been studying for a long time. You hadn't been studying for a long time. She hadn't been listening to me for a long time. It hadn't been running for a long time. We, you, they hadn't been studying Spanish for a long time. حالا میخوایم سوالی کنیم. had بیار اول. Had you been studying for a long time? Had she been studying English for a long time? Had you been washing the dishes for a long time? Had they been traveling for a long time? اوکی، حالا ببینیم کجا میتونیم از این استفاده کنیم. We use the past perfect continuous to focus on how long an activity continued, to focus on the activity itself. میخواد چیکار کنه؟ میگه زمانی که اکتیویتی واسه ما مهم بود، فعالیت مهم بود، نه how many times یه چیز اتفاق افتاده، نه چی میگیم ریزالت مهم باشه. میخوایم بگیم how long an activity. مثلا times were hard، خیلی شرایط سخت بود and the family had been struggling for some time و اونا داشتن با مشکلاتشون دست و پنجه نرم میکردن. این had been struggling برای زمانی میاد که ما مثلا خیلی مشکلات داریم باشون دیل میکنیم. Mozart's sister was extremely gifted، خیلی باهوش بود، at the keyboard، در نوازندگی موسیقی کیبورد. And she had been making excellent progress. Focus on the activity. activity واسه مهمه. حالا یه مثال من بزنم. زمانی که من میخوام بگم که قبل از اینکه تو رو ببینم، من الان مثلا میخوام بگم خیلی خستم بچه‌ها، من الان خیلی خستم. قبل از اینکه بیام اینجا تدریس کنم این ویدیو رو بگیرم داشتم رانندگی میکردم. الان فوکس من اینه که بگم مثلا 5 ساعت 10 ساعت داشتم رانندگی میکردم. خب how long اکتیویتی رانندگیه، میخوام بگم خیلی خستم. میگم I had been driving for long.
I had been driving for long before I started your class. یعنی همون قضیه 2 تا اکشن پشت سر هم میتونی استفاده کنی. میخوام بگم تا زمانی که 20 سالم شد by the time I was 20 درس میدادم. I had been teaching English. ببین زمان دقیق مشخص نیست. تا موقعی که من 20 سالم میشد شما نمیدونید چه سالی من 20 سالم شد. الان چند سالم؟ Always a secret. سن هیچ وقت گفته نمیشه. خب یا مثلا by 2023 I had been teaching English by fixed time. before after که گفتم I had been driving for long before I started your class. درست شد؟ یعنی شما اون 2 تا اکشن رو خب هر کدوم رو دوست داشتید که کانتینیوس نشون بدین که آقا طول کشیده و اینا و اکتیویتیش واسهتون مهم بود، بیاین چیکار کنین و how long و اکتیویتی جفتش واسهتون مهم بود بیاین آینجی فرمش کنین. مثلا همون کافیه که من گفتم، مثلا داریم از قم میایم به سمت تهران، اولین اکشنی که انجام میدیم مثلا اینه که میریم چیکار میکنیم؟ پیتزا میخوریم. بعد دوم اکشن چیه؟ بعد میریم واترملون میخوریم. خب بعد این پیتزا خوردنه خیلی صبر میکنیم تا درست بشه، بعد بخوریمش. بعد اون خوردنه مثلا اولش میخوریم بعد خوشمون نمیاد عوض میکنید. how longش مهمه واسهتون. یا مثلا آره داشتیم مثلا پیتزا میخوردیم دیگه، پیتزا خورده بودیم دیگه، مثلا همچین چیزی که میشه I had been eating pizza before. دومش چی بود؟ watermelon. before I ate watermelon. I had been eating pizza before I ate watermelon. کجا اینو استفاده میکنیم؟ زمانی که میخوایم بگیم اون پیتزا واسه ما خیلی بولد بوده و مثلا میخوایم بگیم که من قبلش پیتزا خوردم بعدش واترملون خوردم، اون تایم how long پیتزا زیاد بود، مثلا ما دیر رسیدیم به مقصد، دیر رسیدیم تهران، یه بار رفتیم یه عالم پیتزا خوردیم یه عالم پیتزا خوردیم، مثلا پیتزا خوردنمون طول کشید. اون how long مهمه، eating مهمه، این 2 تا مهمه. یا مثلا مثل اون خسته بودمه، اون خیلی مثال بهتری به نظرم توی این کانتکست. I had been driving so long before I arrived here. before I arrived مثلا at مثلا at my home arrive at somewhere، حالا هرچی. I had been driving مهمه. چرا اکتیویتیش مهمه، یعنی انرژی زیادی سوزوندم تا رسیدم به اینجا، تایم زیادی. ببین 2 تا فاکتور باید باشه، how long و اکتیویتی جفتش با هم. اوکی خب بریم. we cannot use the past perfect continuous to say how many times something happened. ببین how many times ما مهم نیست توی past perfect continuous. I knew the way. I had visited her several times before. I had visited میگه، نمیگه I had been visiting. یا مثلا میگه خونه، بعد مامانت میگه که چه دیر رسیدی، میگه داشتم مثلا این کارو میکردم، داشتم مثلا توی کتابخونه کتاب میخوندم. میگه که I had been studying Spanish at the library before I arrived. داشتم این کارو میکردم. I had been studying Spanish for long time or for many hours before I arrived. یا مثلا میگه سر کلاس میگه معلم دیگه باری کلا چه خوب بلدی مثلا فلان گرامر رو، میگه I had been studying this grammar before I attended the class. قبل از اینکه بیام سر کلاس داشتم خونده بودم دیگه اونو، یا داشتم میخونده بودم که فارسیش نمیدونم چی میشه. So state verbs حواستون باشه زمانی که ما state verbs داریم اون 5 تا که گفتم ing نمیگیره، اونا ing نمیگه تو past perfect continuous توی ماضی بعید استمراری، مثل think و agree و believe و I had been believing غلطه، I had been agreeing غلطه. اینا حواستون باشه. این از این. خب
یه دونه گرامر اکسترا داره واسه کسایی که میخوان بیشتر یاد بگیرن. زمانی که ما یه سری هوپ داریم، هوپ یعنی چی؟ مثلا من یه امید و آرزوهایی دارم، خب میگم که آره من امید داشتم که اینجوری بشه ولی نشد. اینجا میتونیم از پس پرفکت استفاده کنیم برای ناامیدی و که اتفاق نیفتاده. The politician had expected، انتظار داشتن to be re-elected، که دوباره مثلا انتخاب بشن. But in the end she only got 10% of the vote، و 10% فقط. I had been hoping، من امید داشتم to go with my brother on his trip but I was too sick to go. I was too sick to go، خیلی مریض بودم دیگه نتونستم برم. I had been hoping، میتونیم برای زمانی که یه امیدی داریم، مثلا میگه من امید داشتم که نمره آیلتس هم بیشتر بشه. I had been hoping for higher آیلتس score but مثلا فلان شد. I had expected you to arrive earlier، من فکر می‌کردم تو زود برسی و نرسیدیم. اوکی، خب بچه با هم دیگه پس پرفکت سیمپل و کانتینوس رو با هم خوندیم. خیلی گرامر جالب و باحالیه اگه بتونید ازش استفاده کنید. و توی کامنت ها برای من 3 تا جمله پس پرفکت کانتینوس بنویسید که منم انرژی بگیرم برم درس 5 گرامر فور آیلتس رو براتون ضبط کنم و بدونم که شما خوشتون میاد از اینکه کلاسای گرامر نمیاد چجوری دوست داریم باشه. برام بنویسید حتما، مثال بنویسیم ببینم گرامر کامل متوجه میشید نمیشید چجوریه. و تمرینای یونیت 4 کتاب گرامر فور آیلتس رو حل کنید. اگر نیاز به تمرین بیشتر خاص داشتین میتونید کتاب دیستینیشن C1 C2 قسمت پس پرفکتش رو بیارید و حل کنید. امیدوارم که از این درس لذت برده باشین و توی درس بعدی میبینمتون. بای بای.